أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. در تاریخ در ارتباط با فتح مکه یک رویای حضرت ابوبکر رضی الله عنه نقل شده است. گفته می شود که حضرت ابوبکر با تعریف رویای خود در خدمت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عرض کرد: یا رسول الله، به من یک رؤیا نشان داده شده است و در آن شما را دیدم و وقتی ما به مکه نزدیک شدیم یک سگ ماده در حال پارس کردن به سوی ما آمد و هنگامی که نزدیک شد دراز کشید و شیر از پستانهایش جاری شد. آنگاه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند: شرشان، شر مشرکان از ما رفع شد و نفع و منفعت نزدیک شد. آنها با پس کشیدن خویشاوندی به امتنانتان در میآیند و نزدیک است که بعضی از آنها به شما ملحق هم شوند. پس حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آن رؤیا را این گونه تعبیر فرمودند. سپس آن حضرت فرمودند: پس اگر ابو سفیان را پیدا کنید نکشیدیش. مسلمانان ابو سفیان و حکیم بن حزام را در مر الزهران پیدا کردند. ابن عقبه تعریف می‌کند که چون ابو سفیان و حکیم بن حزام در حال بازگشت بودند، حضرت عباس در خدمت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عرض کرد: یا رسول الله، من به ایمان آوردن ابو سفیان شک دارم. این روایت به طور مفصل قبلا هم بیان شده است که چطور ابو سفیان گفت که اطاعت از حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را قبول کرده و برتری اسلام را اذعان نمود. به هر حال حضرت عباس گفت: او را باز گردانید تا این که اسلام را یاد بگیرد و لشکر خدا را به همراهتان ببیند. در روایت دیگر ابن ابی شیبه نقل می کند که هنگامی که ابو سفیان خواست باز گردد، حضرت ابوبکر در خدمت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عرض کرد: یا رسول الله، اگر شما درباره ابو سفیان دستور بدهید و او را نگذاریم برود. در روایت دیگر ابن اسحاق تعریف می‌کند که هنگامی که ابو سفیان داشت باز می‌گشت، حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به حضرت عباس فرمودند: او یعنی ابو سفیان را در دره وادی متوقف کنید. آنگاه حضرت عباس رفت و مانع رفتن شد. ابو سفیان به او گفت: ای بنی هاشم، آیا فریبکارید؟ حضرت عباس پاسخ داد: اهل الله فریب نمیدهند. به روایت دیگر وی گفت: ما هرگز فریبکار نیستیم، باید تا صبح اینجا باشی تا لشکر خدا را ببینی. پس حضرت عباس نگذاشت که ابو سفیان از آن دره برود. لشکر اسلامی از جلوی ابو سفیان رد شد. درباره این لشکر در سبل الهدا رشاد اینطور نوشته شده است که اول از همه دسته سبز پوش حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از جلوی ابو سفیان رد شد که در آن مهاجران و انصار بودند و پرچم‌ها را برداشته بودند.
هر قبیله انصار پرچمی داشت و زره و لباس رسمی پوشیده بودند و فقط چشمانشان دیده میشد. از میانشان هر از گاهی صدای حضرت عمر بلند میشد که یواش یواش حرکت کنید تا بخش اول و بخش آخر به هم ملحق شوند. میگویند که در این دسته 1000 نفر زره پوش بودند. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پرچم خود را به حضرت سعد بن عباده عطا کرده بودند و جلوی لشکر در حال حرکت بودند. هنگامی که سعد نزدیک ابو سفیان رسید، به صدای بلند ابو سفیان را صدا کرد و گفت: امروز روز خونریزی است. امروز چیزهای حرام حلال قرار داده می شود و قریش ذلیل و خوار می کردند. آنگاه ابو سفیان به عباس گفت: ای عباس، امروز وظیفه محافظت از من به عهده توست. پس از آن قبایل دیگر از آنجا رد شدند و پس از آن حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تشریف آوردند و ایشان روی ناقه خود قصفه سوار بودند و داشتند با حضرت ابوبکر و حضرت اسید بن حضیر گفتگو می‌کردند. حضرت عباس به ابو سفیان گفت: ایشان رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم هستند. حضرت عبدالله بن عمر تعریف می‌کنند که به هنگام فتح مکه چون حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وارد مکه شدند، زنان روی صورت اسبها روسری‌های خود را می‌زدند و آنها را عقب می‌راندند. آنگاه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با لبخند به حضرت ابوبکر نگاه کردند و فرمودند: ای ابوبکر، حسان بن ثابت چه گفته است؟ سپس ابوبکر این اشعار را خواند: دختر عزیزم را از دست بدهم اگر این لشکرها را در حال ایجاد گرد و غبار نبینید که کوه کدا و دهگاه آنهاست. لشکریان افسار اسبها تندروی خود را میکشند و زنان روسری‌های خویش را به آن اسبها میزنند تا آنها را عقب برانند. آن حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند: از همانجا وارد این شهر بشوید که حسان گفته است، یعنی از موضع کدا. کدا نام دوم عرفات است و این مسیر کوهی است که از خارج مکه به درون آن می رود. به هنگام فتح مکه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از همین مسیر وارد مکه شده بودند. آن هنگام وقتی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اعلام امنیت فرمودند، حضرت ابوبکر به خدمت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عرض کردند: یا رسول الله، ابو سفیان عزت و شرف را دوست دارد. آنگاه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند: هر آن که وارد خانه ابو سفیان می شود وی نیز در امان خواهد بود. پس از فتح مکه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دربار بت هبل دستور دادند که شکسته شود. وقتی آن شکسته شد، حضرت پیامبر اکرم در آنجا حضور داشتند. آنگاه حضرت زبیر به نوان به ابو سفیان گفت: ای ابو سفیان، هبل شکسته شد در حالی که تو در روز غزوه احد به آن بسیار افتخار می‌کردی که به شما جایزه داده است. ابو سفیان گفت: ای پسر عوام، این صحبت‌ها را بگذار، زیرا الان متوجه شده‌ام که اگر به غیر از خدای محمد صلی الله علیه و سلم خدایی بود امروز ظاهر می‌شد. پس از آن حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به گوشه‌ای از خانه کعبه نشستند و مردم به دور و بر آن حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم جمع شدند. حضرت ابو هریره تعریف می‌کنند که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در روز فتح مکه نشسته بودند و حضرت ابوبکر شمشیر را به دست گرفته به سمت سر آن حضرت ایستاده بود و از ایشان محافظت می‌کرد. درباره غزوه حنین نقل شده است که نام دوم این غزوه هوازن است. همینطور به آن غزوه اوتاس نیز میگویند. همین وادی است که در میان مکه مکرمه و طائف به مسافت 30 مایل قرار دارد. این غزوه در ماه شوال 8 هجری پس از فتح مکه رخ داد. نقل شده است که هنگامی که خداوند متعال توسط حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مکه را فتح نمود، سرداران هوازن و ثقیف به همدیگر متحد شدند.
چون نگران بودند که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و به جنگ آنها نیز می آیند. مالک بن اوف نصری قبایل عرب را جمع کرده، با او به علاوه هوازن، بنو سکی، بنو نصر و بنو جشم و سعد بن بکر و چند نفر از بنو حلال هم جمع شدند. اینان همگی در موضع اوتاس گرد هم آمدند. اوتاس وادی نزدیک حنین است. مالک بن اوف جاسوسای خود را به سویشان بسیج کرد تا خبری از حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بیاورند. هنگامی که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خبر جمع شدنشان شنیدن، یکی از اصحاب خود عبدالله بن ابو حضرت اسلما را به طرف آنها فرستادند تا از آنها اطلاعی بیاورد. پس از آن حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای مقابله با هوازن تصمیم کوچ کردند و برای جنگ از صفوان بن امیه و پسر عموی نوفل بن حارث اسلحه را قرض گرفتند. اینطور حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با لشکر 12,000 نفری به مصاف بنو هوازن رفتند و صبح زود به مقام حنین رسیدند و وارد وادی شدند. لشکریان مشرکان در دره‌های این وادی از پیش پنهان شده بودند و یکباره به مسلمانان حمله کردند و چنان به شدت و حدت حمله را آغازیدند که مسلمانان عقب کردند و منتشر شدند و به سبب آن در کنار حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فقط چند صحابی باقی ماندند که حضرت ابوبکر یکی از آنها بود. از ابو اسحاق روایت شده است که شخصی نزد برا آمد و گفت: شما در روز حنین عقب کرده بودید. وی گفت: من درباره حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شهادت می دهم که ایشان هرگز پا به فرار نگذاشتند، اما افراد عجول بدون اسلحه به سوی قبیله هوازن رفتند، در حالی که آنان تیرانداز ماهری بودند و چنان سریع و همچون مورد ملخ بسیار زیاد تیراندازی کردند و در نتیجه آن جای خود را خالی کردند. ولی در این شرایط هم از میان مهاجران حضرت ابوبکر و حضرت عمر در کنار حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ثابت قدم ماندند و از اهل بیت آن حضرت علی و حضرت عباس بن عبدالمطلب و ابو سفیان بن حارث و پسرش فضل بن عباس و ربیع بن حارث و اسامه بن زید و به همراه آن حضرت ثبات اکادمی را نشان دادند. حضرت ابو قتاده تعریف کنند که در طی حنین من یکی از مسلمانان را دیدم که در حال جنگیدن با مشرکی بود و یک مشرک دیگر پنهانی می‌خواست به آن مسلمان از پشت حمله کند و او را از پا در بیاورد. پس من به سوی او شتافتم و ای برای حمله به من دست بلند کرد و من روی دستش ضربه زدم و آن را بریدم. سپس او مرا گرفت و چنان به قدرت گرفت که من کاری نمی‌توانستم بکنم. سپس او خسته شد و مرا رها کرد. من او را هول دادم و به قتل رساندم. و از طرف دیگر این اتفاق افتاد که مسلمانان شکست خورده و پا به فرار گذاشتند. من هم به همراهشان عقب گرد کردم. میگویند که سپس مردم شروع کردند به جمع شدن دور حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم. آنگاه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند: کسی که درباره مقتولی مدرکی بیاورد که قاتلش اوست، تمام وسایل مقتول به او تعلق خواهد گرفت. بلند شدم تا درباره مقتول خود شهادت و مدرکی را پیدا کنم، اما کسی را پیدا نکردم که برای من شهادت بدهد. پس من دوباره نشستم. سپس فکری به ذهنم رسید. من درباره این مقتول به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خبر دادم. در اثنای تعریف کردن آن یکی از آنجا نشسته بود و گفت: وسایل این مقتول که دربارش تعریف میکند پیش من است و او را وسایل دیگر داده و رضایتش را بگیرید. حضرت ابو بکر آنجا نشسته بود. و ای گفت: هرگز این گونه امکان پذیر نیست که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به یکی از بزدلان قریش و وسایلی را بدهند، ولی به شیر خدا که به خاطر خدا پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم جنگید وسایل مقتولش ندهند. حضرت ابو قتاده تعریف می‌کرد که آنگاه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بلند شدند و وسایل آن مقتول را به من دادند. من به آن نخلستانی خریدم و این اولین مالی بود که در اسلام به عنوان ملک به دست آوردم. حضرت مسلم عود رضی الله عنه
تعریف میکند که ببینید از تاریخ معلوم می شود که بر موقع جنگ حنین کافران مکه با این ادعا وارد اسلام شدند که امروز جوهر شجاعتشان را نشان خواهند داد، ولی تا به حمله بنو ثقیف را نیاوردند و از میدان جنگ پا به فرار گذاشتند. و یک زمانی فرا رسید که در اطراف حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله فقط 12 نفر باقی ماندند. در لشکر اسلامی که بالغ بر 10,000 نفر بود دست کشت انتشار و پراکندگی شد. لشکر کشکوفار که مشمول بر 3000 تیرانداز بود و به چپ و راست کوهها در کمین نشسته بود بر لشکر اسلامی تیر باران کرد، اما حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله در آن شرایط هم نخواستند که عقب گرد کنند، بلکه مایل به پیشروی بودند. حضرت ابوبکر از روی نگرانی افسار مرکب آن حضرت را گرفت و عرض کرد: یا رسول الله، جانم فدایتان، الان وقت جلو رفتن است. دیری نمی پایید که لشکر اسلامی دوباره جمع می شود، آنگاه پیشروی می کنیم. آن حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله با شور و هیجان بسیار فرمودند: افسار مرکبم را رها کن و به مرکب خود به پای خود ضربه زده و در حال خواندن این بیت جلو رفتن: نبی الله کذب انا ابن عبدالمطلب، من پیامبر موعودم که وعده محافظت داده شده‌ام، من دروغگو نیستم، لذا شما چه 3000 یا 30,000 برای مهم نیست. و ای مشرکان، با دیدن این شجاعت مبادم مرا خدا به بند دارید، من انسانی بیش نیستم و پسر و نوه سرداران عبدالمطلب. عموی حضرت عباس صدای بلند داشت. آن حضرت او را دیدن و به او فرمودند: عباس جلو بیا و بلند صدا بزن که ای اصحاب به سوره بقره، یعنی آن اصحابی که سوره بقره را حفظند و ای کسانی که در حدیبیه زیر درخت بیعت کرده بودید، پیامبر خدا شما را فرا می‌خواند. یک صحابی میگوید که به بزدلی تازه مسلمانان مکه بخشی از لشکر اسلامی عقب گرد کرد. مرکب‌های مان همراه کردند و هر قدر که ما مانع دویدنشان می شدیم همان کرد آن مرکب ها به عقب می شتافتند تا اینکه صدای عباس در میدان همه جا پیچید که ای اصحاب سوره بقره، ای کسانی که در روز حدیبیه زیر درخت بیعت کرده بودید، پیامبر خدا شما را فرا می خواند. می گوید که وقتی این صدایی به گوشم رسید چنان احساس کردم که زنده نیستم بلکه مرده‌ام و سور اسرافیل را در فضا می پیچید. من لگام شتر خودم را به شدت کشیدم، حتی سر آن به پشتش خورد، اما تا این حد رمیده بودم که همین که لجام را شل کردم جانب عقب دوید. آن موقع بند و بیشتر از همراهیان من شمشیرها را کشیدن و چند نفر از شترهای شان جهیدن و بعضی ها گردنهای شترها را بریدن و به طرف پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله شروع به دویدند و طی چند ثانیه آن لشکر که مشتمل بر 10,000 صحابه بود و بی اختیار به سمت مکه می دوید دور ایشان صلی الله علیه و سلم گرد آمد و در اندک مدت بر کوهها بالا رفته دشمن را نابود ساختن و این هزیمت پرخطر به فتح عظیم مبدل گشت. در باب غزوه طائف نقل شده است: طائف یک شهر معروف است که تقریبا 90 کیلومتر جانب غرب مکه قرار دارد و شهر کوهی حجاز است. اینجا انگور و ثمره های دیگر به کثرت می رویند. اینجا بنو ثقیف زندگی می کردند. بیشتر افراد حوازن و بنو ثقیف همراه با رئیس خود مالک بن عوف نصری پا به فرار نهادند و در طائف پناه بردند و همینجا در قلعه محصور شده بودند. پس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله از حنین فراغت یافته تمام اموال غنیم را در جعرانه جمع کردند و توزیع کردند. در همین ماه شوال، یعنی در سال 8 هجری، به قصد طائف راه افتادند. جعرانه نام کوهی است که بر سر راه مکه و طائف قرار داشت و از مکه بر مساحت 27 مایل واقع بود. تا چند روز آن حضرت صلی الله علیه و سلم طائف را محاصره کرده بودند. در این مورد چندین روایت وجود دارند. بعضی ها میگویند که بیش از 10 شب محاصرت کردند و در نزد بعضی ها بیش از 20 شب. این هم نقل شده است که تا 20 روز محاصرت کرده بودند. در یک روایت مذکور است که ایشان صلی الله علیه و سلم تقریبا 30 شب طائف را محاصرت کردند. ابن هشام میگوید این روایت نیز بیان می شود که ایشان صلی الله علیه و سلم در 17 شده محاصره کردند. در صحیح مسلم از حضرت انس روایت است که ما تا 40 شب آنها را محاصره کردیم. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در طائف و بنو ثقیف را محاصره کردند، ایشان صلی الله علیه و آله و سلم به حضرت
ابو بکر فرمودند ای ابو بکر در رؤیا دیدم که یک فنجان پر از کره به من داده شد، اما مرغی به آن نوک زد. मैंने ख्वाब में देखा है कि मुझे मक्खन से भरा हुआ एक प्याला पेश किया गया, मगर एक मूर्ख ने ढोंका मारा। نوک زد که در آن بود پایین افتاد. حضرت ابوبکر عرض کرد یا رسول الله، گمان نمی کنم که به چیزی که قصد آن را دارید امروز به دست بیاورید. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله گفت من نیز گمان نمی برم که چنین اتفاق بیفتد. پس بعد از اندک مدت حضرت عمر عرض کرد آیا در مردم برای کوچ اعلام نکنم؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله فرمودند چرا که نه؟ پس حضرت عمر در مردم برای کوچ اعلام کردند. غزوه تبوک در ماه رجب سال 9 هجری رخ داد. در این مورد مذکور است که تبوک بر سر راه مدینه و شام قرار داشت که یک راه عادی برای قافله های تجاری بود و این شهری است که میان وادی القرا و شام قرار دارد و این شهر را شهر اصحاب الایکه نیز گفتند. حضرت شعیب به طرف این شهر مبعوث شده بودند. حضرت ابوبکر در غزوه تبوک همراه با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود و ایشان پرچم بزرگ به دست او داده بودند. حضرت ابوبکر تمام دارای خود که به موقع غزوه تبوک در خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تقدیم کرده بود به 4000 درهم ارزید. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله به اصحاب برای آمادگی غزوه تبوک دستور دادند، ایشان صلی الله علیه و سلم به طرف مکه به قبایل دیگر عرب پیام فرستادند که آنها نیز همراه با ایشان صلی الله علیه و سلم بروند. آن حضرت صلی الله علیه و سلم کسانی را که توان و مقدرت داشتند تحریک کردند که انفاق فی سبیل الله بکنند و مرکبها را مهیا بسازند. پیامبر اکرم برای انجام این کار به آنها تاکید کردند و این آخرین غزوه ایشان صلی الله علیه و سلم بود. نخستین کسی که بر این موقع مال خود را آورد حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه بود و او تمام دارایی خود را آورد که تقریباً به 4000 درهم می ارزد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از حضرت ابوبکر استفسار فرمودند که آیا برای خانواده خود چیزی گذاشتید یا نه؟ او پاسخ داد که برای خانواده خود خدا و پیامبرش باقی گذاشتیم. حضرت عمر نیمه از اسباب و دارای خانه خود آورد. ایشان صلی الله علیه و سلم از حضرت عمر پرسیدند آیا برای خانواده خود چیزی گذاشته ای؟ او پاسخ داد که نصف اموال و دارای خود را برای ایشان گذاشتیم. به این مناسبت حضرت عبدالرحمن بن عوف صدای اوقیه تقدیم نمود. این تقریبا برابر به 4000 درهم می باشد. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند عثمان بن عفان و عبدالرحمن بن عوف بر روی زمین خزائن هستند و از خزائن خداوند متعال و آنها به خاطر جلب رضای خدا خرج میکنند. آنها مال فراوان پیشکش کردند. به این مناسبت زنها نیز زیورات را اهدا کردند و حضرت عاصم بن عدی 70 وسق خرما که تقریبا برابر به 262 من بود داد و این برابر به 1.5 تن متریک می رسد. زید بن اسلم از پدر خود روایت می کند که حضرت عمر بن خطاب شنیدم او داشت می گفت که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به ما دستور دادند که باید صدقه بکنیم و آن موقع من مال و ثروت داشته بودم. گمان کردم که اگر قرار است که روزی بر ابوبکر سبقت بجویم امروز از او پیشی خواهم جست. او می گوید که من نیمه از اموال و دارایی خود را آوردم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند برای خانواده خود چه گذاشتید؟ حضرت عمر گفت عرض کردم که به همین اندازه‌ای که آوردم برایشان باقی گذاشتم. حضرت ابوبکر هر چه که داشت آورد. آن حضرت فرمودند ای ابوبکر برای خانواده خود چه گذاشته؟ او عرض کرد که من برایشان خدا و پیامبرش را باقی گذاشتم. حضرت عمر بیان میکند که اون موقع من گفتم سوگند به خدا نمیتوانم در مورد چیزی بر او تقدم بجویم.
حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند زمانی بود که مردم به خاطر دین جانهای خود را همانند بزها و گوسفندها فدا می‌کردند، چه به ذکر اموال. حضرت ابوبکر پیش از یک دفعه همه دار و ندار خود را در راه خدا فدا کرد، حتی سوزن را هم در خانه خود نگذاشت. حضرت عمر مطابق به قدرت و توان خود و عثمان به اندازه توانایش و حس علی به قدر مرتب و پایگاه آنان آماده شدند تا اموال و جان خود را به خاطر دین خدا قربان بکنند. سپس ایشان راجع به بیعت کنندگان می‌فرمایند یک سو کسانی هستند که بیعت می‌کنند و هم حول و قرار می‌دهند، تعهد می‌بندند که دین را بر دنیا اولویت خواهیم داد، اما هنگام مساعدت و مواضعت جیب‌های خود را به شدت می‌گیرند. آیا با داشتن چنین رغبت به دنیا کسی بتواند هدف دینی به دست بیاورد و آیا وجود این چنین مردم می‌تواند منفعت برساند؟ هرگز. بعد از ایشان می‌افزایند که خداوند متعال می‌فرماید که لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. تا زمانی که مال پسندیده خود را به خرج نمی‌دهید نمی‌توانید نیکی شما خیر و نیکی محسوب بشود. تدفین یک صحابی از دست حضرت ابوبکر همراه با حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم. در این مورد حضرت عبدالله بن مسعود بیان می کند که در غزوه تبوک من با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم همراه بودم. باری نیم شب بیدار شدم، دیدم که در یک گوشه لشکر آتش روشن شده بود. من به آن سو حرکت کردم تا پی ببرم که چه اتفاق افتاده است. چه دیدم که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و حضرت ابوبکر و حضرت عمر آنجا حضور داشتند و متوجه شدم که حضرت عبدالله ذوالبجادین مزنی درود به جهان گفته است و آنها گورشان را کنده بودند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در حفر گور بودند، در حالی که حضرت ابوبکر و عمر جسد حضرت عبدالله بن مزنی را در گور می‌گذاشتند و ایشان صلی الله علیه و آله و سلم داشتند می‌گفتند که باید برادر خود را به من نزدیک بکنید. پس آنان نعش حضرت عبدالله ذوالبجادین را جانب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نزدیک کردند. هنگامی که آن حضرت صلی الله علیه و سلم او را در گور نهادند، ایشان صلی الله علیه و آله و سلم این دعا کردند که ترجمهش این است: ای خدا، در حالی شام کردم که ازش راضی بودم، پس تو نیز ازش خرسند باشه. حضرت عبدالله بن مسعود بیان می‌کند آن موقع دعا کردم که ای کاش من صاحب این قبر بودم. حضرت عبدالله ذوالبجادین از قبیله بنو مزنی بود. راجع به او نقل شده است که هنوز او کوچک بود که پدرش درگذشت و حضرت عبدالله به ارث هیچ چیز نبرد. اماش مرد ثروتمند بود و مسئولیت سرپرستی وی را به عهده گرفت. حتی عبدالله نیز متول گشت و بعد از فتح مکه به اسلام گروید. بنابر این اماش هرچه که عبدالله داشت حتی ازار را نیز پس گرفت. سپس مادرش آمد و روسری خود را دو نیم کرد و حضرت عبدالله بخشی از آن را جهت ازار به کار برد و بخش دیگر را دور خود پچید. بعد از این او به مدینه آمد و در مسجد دراز کشید و همراه با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نماز صبح را خواند. او میگوید وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نماز صبح را به جا می آوردند و نظر تعمق به مردم نگریستند که چه کسانی هستند و آیا کسی تازه وارد نیز هست. پس نگاه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بر حضرت عبدالله افتاد و او برای ایشان صلی الله علیه و سلم مرد غریبه بود. ایشان صلی الله علیه و سلم از عبدالله پرسید که تو چه کسی هستی؟ حضرت عبدالله نسب خود را بازگو کرده. مطابق به یک روایت او عرض کرد که نام من عبدالله است. آن موقع آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم
تو عبدالله ذوالبجادین هستی، یعنی صاحب دو چادر. سپس فرمود تو باید به من نزدیک باشی. سپس او شامل مهمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود و ایشون به هیچ قرآن را یاد میداد حتی قسمت بزرگ قرآن را حفظ کرد و او صدای بلند را داشت. در مورد امارت حضرت ابوبکر به موقع حج مذکور است که آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم در سال 9 هجری حضرت ابوبکر را جهت امیرالحج برگماشته به مکه اعزام فرمودند. شرح این رخداد به این قرار است که وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از تبوک برگشتن قصد به جا آوری حج کردن به ایشان صلی الله علیه و سلم ذکر کردند که مشرکین همراه با مردم دیگر مناسک حج را ادا می‌کنند، یعنی آنجا مشرکین نیز حضور داشتند و آنها الفاظی را با شرک عمیقگی دارند ادا می‌کنند و در حالی که برهنه می‌باشند طواف می‌کنند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این حرف را شنیدند، آهنگ حج را طی کردند. حضرت ابوبکر را جهت امیر حج تعیین نمودند، به مکه اعزام کردند. حضرت ابوبکر همراه با 300 صحابه از مدینه روانه شدند. آن حضرت صلی الله علیه و سلم همراهشان 20 جانوران قربانی روانه کردند و خود آن حضرت صلی الله علیه و سلم در گلویشان به عنوان نشانه قربانی جرسان انداختند و نشان زدند و حضرت ابوبکر با همراه خود جانوران قربانی بردند. در روایت آمده است که حضرت علی آیه های ابتدای سوره فاتحه بر موقع حج اعلام کردند. از ابو جعفر بن علی روایت بیان شده است که وقتی سوره براءت، سوره توبه بر رسول الله صلی الله علیه وسلم نازل شدند، آن موقع آن حضرت صلی الله علیه وسلم را حضرت ابوبکر را به عنوان امیر حج فرستاده بودند. در خدمت آن حضرت صلی الله علیه وسلم درخواست کردند که یا رسول الله اگر این سوره به حضرت ابوبکر ارسال کنید وی بر موقع حج تلاوت کند. آن حضرت فرمودند که تنها کسی از اهل بیت من این فریضه را انجام خواهد داد. حضرت علی را فرا خواندند و فرمودند که آیه های ابتدای سوره توبه بر موقع روز قربانی بر مقام منا و وقتی مردم جمع شدند برای آنها اعلام کنید که هیچ کافری در بهشت وارد نمی شود. بعد از این سال هیچ مشرکی اجازه حج نخواهد داشت و نه هیچ کسی با بدن لخت اجازه طواف خواهد داشت و هر تعهدی که آن حضرت صلی الله علیه وسلم گرفته بودند وقتش تمام می شود. حضرت علی بن ابو طالب سوار بر شتر ازبا روانه شد و در میان راه به حضرت ابوبکر ملحق شدند. حضرت علی با حضرت ابوبکر در وادی ارج یا وادی زجان ملاقات کردند. ارج در میان مدینه و مکه جاست و اینجا قافله ها قیام می کنند و زجنان در راه مدینه نزدیک مکه یک مقام است که از مکه 25 مایل فاصله دارد. به هر حال وقتی حضرت ابوبکر حضرت علی را در میان راه دید و پیغام رساند که شما امیر تعیین شدید، حضرت ابوبکر فی الفور فرمودند که آیا شما امیر هستید یا زیر سرپرستی من فعالیت میکنید؟ حضرت علی فرمود که در سرپرستی شما کار را انجام میدهیم. سپس هر دو روانه شدند. حضرت ابوبکر بر موقع حج مسئولیت را انجام داد و اهل عرب امسال بر جای خود قیام کردند، جایی در زمان جاهلیت قیام میکردند. وقتی روز قربانی فرا رسید حضرت علی ایستادند و در میان مردم این اعلام کردند که یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرموده بودند که ای مردم هیچ کس در بهشت وارد نمی شود و این سال به بعد هیچ مشرکی حج نخواهد کرد و نه هیچ کس با بدن لخت طواف خواهد کرد و هر کسی آن حضرت تعهد را بسته بودند و مدتش به اتمام رسانده می شود و مردم را به مدت 4 ماه مهلت داده می شود که هر قومی به جاهای امن خود یا منطقه‌ای خود بگردند. بعد از این هیچ مشرکی تعهد مسئولیت باقی نمی ماند به جز آن تعهد که با رسول الله صلی الله علیه و آله تا مدتی باقی می ماند. به جز این تعهد دیگری گرفته نمی شود. به جز این تا مدت معین به این تعهد عمل می شود و بعد از این سال نه هیچ مشرکی حج کرد و نه با بدن لخت طواف کرد.
در روایتی اومده است که حضرت علی بیان میکنند که حضرت ابوبکر به مقام عرفه رسیدن و وی به مردم خطاب کرده. بعد از ایراد خطبه به سوی متوجه شده فرمود که ای علی، بایست به پیغام رسول الله علیه و آله و سلم به مردم برسان. پس من ایستادم و از تلاوت 40 آیه و سوره براءت بر آنها حضرت علی و حضرت ابوبکر در خدمت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم حاضر شدند. این ذکر هنوز ادامه دارد. حالا من میخواهم ذکر خیری که خانم اینجا برای شما بیان کنم که در روزهای گذشته فوت کرده. نماز میتش را هم اقامه خواهم کرد. خانم امةاللطیف خورشید، او در کانادا بود و همسر شیخ خورشید احمد دستیار سردبیر الفضل ربوه بود. در سن 95 سالگی فوت کردن. انا لله و انا الیه راجعون. به فضل خدا موصیه بود و از نسل صحابه حضرت مسیح موعود علیه السلام که نوه حضرت میاں فضل محمد رضی الله عنه از هرسیم است و هم از جانب مادرش نوه حضرت حکیم ملا بخش از تلوان دیوری بود و دختر بزرگ آقای عبدالرحیم دیانت درویش قادیان و خانم آمنه بود. مدرک دبیرستانی از دبیرستان نصرت دختران گرفت و سپس در سال 43 و 44 در دانشگاه نصرت ثبت نام کرد. 2 سال آنجا کسب به کرد و سپس مدرک ادیب عالم گرفت. طوری که بیان کردم با شیخ خورشید احمد دستیار مدیر الفضل را ازدواج کرد و حضرت خلیفة المسیح ثانی رضی الله عنه در مسجد مبارک اعلان عقدش فرمود. خداوند متعال او را 3 پسر و 2 دختر عطا کرد. وی خواهر عبدالواسط شاهد مربی سلسله بود که امروز اینجا در لندن هم کار میکنند و مدت زیادی در آفریقا زندگی کردند و فعالیت انجام دادن. یک نوش وقاص احمد خورشید هم در آمریکا مربی سلسله است. خاندان علم دوست است. یک خواهرش احمد الباری ناصر هم است که خدمت علمی به جا می آورد. طول خدماتش 17 سال ادامه داشت. طبق که فرموده های حضرت خلیفة المسیح ثانی رضی الله عنه زیر سرپرستی حضرت ام المؤمنین حضرت خانم سید نصرت جهان و بزرگان دیگر کار کرده بود و در قادیان هم خدمت کرد و بعد از به وجود آمدن پاکستان به دستور حضرت خلیفة المسیح ثانی رضی الله عنه خانم خواهر کوچک بر عهده ناظر مهاجرت هم توفیق خدمت یافت. همینطور بر مقامات‌های مختلف لجنه ایماء الله توفیق خدمت یافت. به مدت زیادی به طور دبیر اشاعت هم کار کرد و در سن 1979 تا 86 به طور مدیر مصباح بود و از سن 86 در کانادا زندگی میکرد و از آنجا هم مشیر اعضای لجنه ایماء الله بود. در تصنیف و اشعار در ضمن ترتیب دادن تاریخ لجنه ایماء الله 4 جلدی اولیه المصابی و الازهار معاونت زیادی کرد. با خواهر کوچک 44 سال خدمت کرد. با اراده و مدیریتش اولین اجتماع ناصرات الاحمدیه به حقیقت پیوست وقتی امةاللطیف مدیر ناصرات بود. او هم با همسرش آقای شیخ خورشید راه ایمان و تاریخ مختلف جماعت احمدیه را ترتیب داد. پسرش لیک احمد بشیر نوشته است که مادر ما همیشه ما را وصف می‌کرد، توصیه می‌کرد، نصیحت می‌کرد که هیچ گفته‌ای که خلاف جماعت و یا خلافت بود آن را مورد توجه قرار خود ندهید و اگر از کسی شنیده اید آن را از دهان خود دوباره بیان نکنید، چون تاییدات خاص الهی با خلافت و جماعت اند.
و هم نوشته که بعد از هر ابتلا و فتنه نشانه های حضرت خداوند متعال در حق جماعت و خلافت ظاهر می شود. برای این شما نباید که در هیچ فتنه شامل بشوید. که پس نوشته که او یک تاریخ موشی جماعت بود، صمیمی و خیرخواه و متوکل بود و علاقه زیادی به خدمت به مردم داشت و فعالانه در اسکان بسیاری از خانواده های مهاجر جدید که به کانادا آمده بودند مشارکت داشت. سپس یکی پسرش نوشته که مادر ما عشق والهانه با خلافت داشته، همه وقت ما را به دعای برای خلیفه وقت نصیحت می کرد و ما را یاد می داد. پایبند نماز بود. روز جمعه را مثل روز عید می گذراند، سپری می کرد و در ضمن عشق با قرآن نوشته که به بچه ها بسیار تعلیم قرآن آموزش می داد و به ادای صحیح مخارج و تلفظ تأکید می کرد. نوه پسرش وقاص خورشید که خودش هم مربی سلسله است و می گوید که همیشه به دعا و تعلیم نصیحت می کرد و تاریخ جماعت در صورت قصه ها برای بچه ها بیان می کرد تا بهتر تربیت شوند. یک نوش نوشته است که مادر بزرگ ما 9 نوه داشت و به این طور به ما آموزش داد که ما خادمه لجنه امایلا بشویم و به این امور که آداب چند و حجاب چگونه درست است، مراقبت در منزل، مهمان نوازی، خیاطی، خواندن و نوشتن به زبان اردو، در همه این کارها برای ما راهنما بود. وقتی به سن بلوغ رسیدیم ما را به مواظبت همسر و خویشاوندان نسبی را آموزش داد و وقتی ما به او میگفتیم که در خانه ما خوش حال هستیم خوششان می آمد. علاوه از این فرایض تشویق به تحصیل خوب و داشتن یک حرفه‌ای هم می کرد. چیزهای غیر اسلامی مثل جشن نگرفتن تولد به طور محکم قائم بود. او همچنین تولدها و مناسبت‌های خاص را گرامی می داشت، زیرا همیشه مانند یک خانواده همه را نگه می داشت و شعرهای حمدیه به میخوان و با دعایی با جماعت تشویق می کرد. سپس میگوید در کانادا ما را به طور یک مسلمان احمدی بزرگ کردن یک بخش اساسی زندگیش بود. آنها به ما یاد داد که چگونه ایمان خود و جامعه غربی را به طور هماهنگ متعادل کنیم. در مورد آن ما به ما آموزش میداد. پس این کار مادران و بزرگترهاست که برای رسیدگی به نسل جدید ضروری است. نحوه تربیت نسل جدید نیز این است که به آنها دین و اصول بیاموزیم تا زندگی در این جامعه بدون هیچ گونه احساسات حقارت نیز باید روی تعدیل خود تمرکز کنند. خداوند متعال با او رفتار مغفرت کند و درجاتش را بلند بسازد و اولادش را هم توفیق این امر را عطا کند که نیکی‌هایش را ادامه بدهند. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر